پیش از مشروع خبرها مروری داریم بر مهمترین رخدادهای امروز سه‌شنبه ششم خرداد ماه 1404. اعتصاب کامیونداران و رانندگان ماشین‌های سنگین برای ششمین روز متوالی ادامه داره. بر اساس ویدیوهای رسیده به من و تو، رانندگان وانت در قزوین و گلپایگان هم به اعتصاب سراسری پیوستند. اتحادیه تشکل‌های کامیونداران و رانندگان ایران روز گذشته با انتشار بیانیه‌ای از همبستگی و همراهی کم نظیر رانندگان معترض تقدیر کرد و از پیوستن هزاران راننده به اعتصابات سراسری در 125 شهر ایران خبر داد. احسان باقری، قاضی شعبه 102 کیفری 2 شیراز، امروز هنگام خروج از منزلش توسط فردی ناشناس مورد حمله قرار گرفت و کشته شد. بر اساس گزارش رسانه‌ها در ایران این حادثه در مسیر عزیمت این قاضی به محل کارش رخ داده. در همین رابطه رئیس کل دادگستری استان فارس اعلام کرد که این اقدام تروریستی با استفاده از سلاح سرد صورت گرفته. او اضافه کرد ابعاد حادثه و بررسی صحنه جرم با حضور فوری مسئولان حفاظت و اطلاعات استان و همچنین بازپرس ویژه قتل دادسرای شیراز در دست بررسی قرار داره. مسعود پزشکیان، رئیس جمهوری اسلامی، برای سفری 2 روزه به عمان سفر کرد. بررسی طرح پیشنهادی عمان برای مذاکرات جمهوری اسلامی با آمریکا موضوع محوری مذاکرات پزشکیان با مقامات عمانی اعلام شده. پیشتر عباس عراقچی، وزیر خارجه جمهوری اسلامی که پزشکیان رو در سفر به مسقط همراهی میکنه، گفته بود برگزاری دور بعدی مذاکرات با آمریکا که با میانجیگری عمان صورت میگیره هنوز مشخص نیست. و در واکنش به تهدید دونالد ترامپ، رئیس جمهور آمریکا، مبنی بر اعمال تحریم‌های جدید علیه روسیه پس از حملات اخیر پهپادی به اوکراین، کرملین اعلام کرد تهدید برای تحریم مسکو در راستای تلاش برای برهم زدن مذاکرات صلح. در پی حمله گسترده پهپادی اخیر روسیه به اوکراین، دونالد ترامپ گفته بود ولادیمیر پوتین کاملا دیوانه شده. کرملین در واکنش این اظهارات رئیس جمهور آمریکا رو ناشی از فشارهای احساسی عنوان کرده. و در اینجا نوبت میرسه به مشروع خبرها. اعتصاب سراسری کامیونداران امروز وارد ششمین روز خودش شده. اعتصابی که همچنان در شهرهای مختلف کشور ادامه داره و پیامدهای قابل توجهی بر زنجیره تأمین کالاها و حمل و نقل جاده‌ای گذاشته. اتحادیه تشکل‌های کامیونداران و رانندگان ایران روز گذشته با انتشار بیانیه‌ای از همبستگی و همراهی کم نظیر رانندگان معترض تقدیر کرده و از پیوستن هزاران راننده به اعتصابات سراسری در 125 شهر کشور خبر داده. کامیونداران که در اعتراض به افزایش هزینه‌های سوخت، نرخ پایین کرایه‌ها و نبود حمایت‌های صنفی مناسب دست به اعتصاب زدن از بارگیری کالاها طی 6 روز متوالی خودداری کردند. حرکتی که باعث اختلال در توزیع برخی اقلام اساسی و صنعتی در چند استان کشور شده. در همین حال بعضی از مقامات وزارت راه و شهرسازی اعلام کردند که گفتگوهایی برای رسیدگی به مطالبات رانندگان در جریانه. با این حال هنوز توافق رسمی میان دو طرف حاصل نشده. کارشناسان معتقدند که در صورت ادامه این اعتصابات سراسری اختلالات جدی‌تری در بخش‌های تولیدی و مصرفی کشور رخ خواهد داد. بر اساس ویدیوهای رسیده به بخش گزارشگر من و تو، رانندگان وانت و نیسان‌های آبی در قزوین و گلپایگان و همچنین تانکرداران در شیراز هم به صف اعتصاب کنندگان پیوستند. نیسان مرغی‌های گلپایگان، به به، صفا باشه. آقا این همه راننده تو اعتصابه، دم همشون گرم، هیچ کی بار نزده. یعنی میانم کرایه میان هیچ کی باز نمیزنه، فقط این یه دونه بار زده. اینم از ترسش نمیتونه حرکت کنه، یعنی خودش خبر داره حرکت کنه بعد عوارضی قزوین یا حالا هر جا میخواد بره شیشه میشه پایینه، کرایه‌اش هم چون شیشه نمیشه. تاریخ 6/3/1404 اعتصاب تانکرداران فارس، شهرک صنعتی بزرگ شیراز. تا مشکل حل نشه کسی آب داخل شهرک صنعتی نمیاره. و ویدیوهای زیادی به بخش گزارشگر من و تو ارسال شده از ادامه اعتصاب سراسری کامیونداران از چارگوشه ایران که تعدادی از اونها رو در اینجا می‌بینیم.
سلام خدمت گزارشگر خوب من و تو ساوه 63404 تجمع کامیونداران ساوه مقابل فرمانداری. حالا هنوزم دارم میان ساعت 7:30 صبح. با سلام خدمت گزارشگر من و تو، اینجا عراق. درود بر شرف رانندگان ایرانی، درود بر شرفتون. اعتصاب با قوت ادامه داره، اعتصاب با قوت ادامه داره. 6 خرداد 1404 اینجا کمربندی جنوبی عراق چشم موشک. همه کامیوندارانی که کله خالی دارن میرن به سمت جاده تهران. ماشاءالله به غیرتتون، دمتون گرم. با همین فرمون جلو برید. مرسی جانم. تجمع رانندگان شهرستان گناباد بعد از 4 روز اعتصاب 6/3/1404. بله، بعد از یک هفته اعتصابات استان مرکزی. پایان بار مشهد 6 خرداد ماه 404 ورودیش بود که همیشه 20 تا کامیون تو صف ورود بودن. خوشبختانه کسی ورود نمیکنه. کلیه ماشینا هم اینجا متوقف هستن. اینم اتحاد رانندگان مشهد. البته اکثر اینا لاهای شهرستان هستن که با مشهدی‌ها همراه شدن و اقدام به بارگیری نمیکنن. تقدیم میکنیم به گزارشگر خوب من و تو. خدا قوت کن بده انشالله که همیشه همینطوری دوست رفیق منسجم و در کنار هم باشیم. انجمن صنفی شهری در روز 6 از اعتراضات. این هم اعتصاب رانندگان بنی کلاغی. هنوز هم همشون نیومدن، همینجور دارن اضاف میشن. درود به شرفشون. اعتصاب کامیونداران استان مازندران شهرستان بابل به جمع اعتصاب کننده و پیوستن. بسیاری از شهروندان در سراسر ایران در حالی که از اعتصاب سراسری رانندگان حمایت می‌کنند، گزارش‌هایی برامون تهیه کردند از جاده‌های مختلف در سراسر کشور که خالی از کامیون‌ها هستند. گوشه‌ای از این گزارش‌ها رو براتون انتخاب کردیم. خدمت گزارشگر خوب شبکه من و تو، اینجا جاده قزوین همدانه. تو مسیر هر چقدر که من دقت کردم به ندرت کامیون دیدم. درود بر شرف کامیونداران، مردم پشتتون هستن. سه‌شنبه 6 خرداد 1404 اهواز به سمت اصفهان دارم میرم. دم بچهای کامیوندار گرم، دست مریزاد. ممنون بابت این اتحادی که دارن و باور کنید تا این مسیری که من اومدم کارون 300 کیلومتر دارم میام، کامیونی من تو راه ندیدم. جاده خلوت بدون تردد. اتحاد ما داره جواب میده. این گزارش رو میگیرم برای گزارشگر خوب من و تو. اینجا مسیر تردد کامیون‌ها از سیرجان به معدن گل‌گوهر. هیچ کامیونی تردد نمی‌کنه. خوشبختانه مردم اتحاد رو با هم حفظ کردن. اینو می‌پرسم برای گزارشگر خوب من و تو. جاده یزد به سمت طبسه. تو این جاده اکثرا معادن سنگ آهنه. در روز و شب این جاده پر است از تریلی‌هایی که سنگ‌های معادن رو از اینجا جابجا می‌کنن. حتی یه دونه تریلی من تو فاصله چند کیلومتری که اومدم تو این جاده نیست و اعتصابات واقعا داره کار خودشو به نظر من انجام میده. من امروز اومدم ببینم اوضاع جاده و اینا چطوریه. ماشین خودمون که فعلا خوابوندم. جاده اصفهان به تهران تک و توک ماشین بوده، طور محسوسی خلوت بود. بعد اومدم جلو پایانه شاپور دیدم اینجا هم خبری نیست، اصلا اینقدر خلوته. فکرم پایانه رو جابجا کردن. 6/4 جاده اصفهان به شهرزاد، ماشینای آری رو می‌بینید در بازه. اونورم به همین صورت. اینو میفرستم برای شبکه خوب من و تو. با سلام شبکه خوب من و تو. الان سه‌شنبه صبح ساعت 8:14 سمت اهواز اومدم فقط این فیلمو بگیرم.
یک ماشین سنگین اینجا نیست. 6/3/1404 جاده بین‌المللیه کرمانشاه به سمت تبریز و بازرگان. این جاده یکی از شاهراهای اصلی ایران، همیشه پر کامیون و تریلیه. الان خالی تقریبا ساعت 1 بعد از ظهر. منم خودم ماشین کلی اول تریلی جدا کنم آدم ببرم کارواش رو دوباره برم بزنم برای یک ماه ماشین خواباندم. درود به شرفتان، همیشانی حمایت. همزمان با گسترده تر شدن و تداوم اعتصابات کامیونداران در سراسر ایران، جمهوری اسلامی از راه‌های مختلفی از جمله تهدید و تطمیع سعی بر متوقف کردن این اعتصابات داره. در یکی از این موارد که به دست شبکه من و تو رسیده، دادستانی در استان کازرون پیام صوتی تهدیدآمیزی رو به کانال‌های تلگرامی و واتساپ کامیونداران فرستاده. ولی سلام منو برسونید، من سراغ تک تکشون خواهم آمد. کسی که نون کشاورز رو بریده باشه، باعث ضرر به کشاورز شده باشه، اولا کشاورز میتونه دادخواست بده علیه اون فرد و پیگیری قضایی بشه. ثانیاً بنده به عنوان دادستان مدعی العموم شهرستان قطعاً ورود خواهم کرد، قطعاً تو کارت هوشمند سوختشون ورود خواهم کرد، قطعاً تو توقیف سیستمی و فیزیکی ماشیناشون ورود خواهم کرد. اگر باعث ضرر به کشاورز شده باشند به همون مقدار بلکه بیشتر تا ضرر من بهشون نزنم دست از سرشون بر نخواهم داشت. این رو تهدید نکنم، این گذاشتم آخر جلسه. اول با خواهش و تمنا بکشونیشون بیاد پای کار. هر کسی کمک کرد مشکل رو حل کرد، ما حامیش هستیم، ما پشتش هستیم قطعا. اما اونایی که اخلال ایجاد کردن و کمک کردن به این اعتصاب باعث ضرر به کشاورز شدن، قطعا ما هم به اینها ضرر خواهیم زد و تو بنیانهای اقتصادی اونها ما هم ورود خواهیم کرد. خیلی هم راحته، چیزی است که بگه من میرم خونه کار نمی‌کنم هیچ کی هم نمیفهمه. با یه استعلام بارنامه، با یه استعلام کارت سوخت همه چی میاد بالا. دیگه نیاز به توضیح هم نه، کسی نیاد بعدم بخواد برای دادستان توضیح بده، توضیح دادنی نیست. استعلام دیگه دروغ نمیگه. استعلام شد کسی در راستای تحسن کامیوندارا تو شهرستان ضرر زده باشه به کشاورز، قطعاً با شخص بنده مواجه خواهد بود، قطعاً برخورد خواهم کرد. الان قولش نمیدم برخورد کنم، بذاری قاعده ختم به خیر بشه، بعداً بنده ورود خواهم کرد. نیروهای سپاه، نیروی انتظامی رو به خط میکنم، تمام استعلامات رو میگیریم و اون جوری که باید و شاید که ضربه به بنیانهای اقتصادی اون فرد بزنیم ورود خواهیم کرد. پای همه چیشم ایستادم. همونطور که شنیدید این فرد تهدید میکنه که ماشین‌های رانندگان رو توقیف و یا در کارت هوشمند سوخت اونها اختلال ایجاد میکنه. برای آگاهی از آخرین جزئیات اعتصاب کامیونداران از البرز سلیمی، کارشناس اقتصادی و مدیر یک شرکت حمل و نقل در آلمان دعوت کردیم تا همراه ما باشند. جناب سلیمی، با درود و سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. شما در تماس مستقیم و نزدیک با کامیونداران توی ایران هستید. میشه لطفاً از آخرین جزئیات اعتصابات برام بگید؟ درود به شما، درود به همکاران مبارز و شریفم، کامیونداران، رانندگان و همچنین درود به همه هممیهنانی که در این شرایط سخت چتر حمایتی از این مبارزان شریف جاده ها رو پهن کردند و وضع اونها رو، اوضاع دردناک اونها رو اوضاع خودشون میدونند. اوضاع شرایطی که به طور کاملا شما الان از یک گزارش یک دادستانی که یک گوشه از کشور در یک منطقه‌ای که از صحبت از کشاورزان میکنه و از به هر حال آذوقه اونها، محصول اونها میکنه، خب این در خود سازمان راهداری کشور که یکی از سازمانهای اصلی مربوط به جاده و راه و حمل و نقل هست، رئیس سازمانشون یعنی رضا اکبری و که معاون وزیر هست و معاون او، اینها در این روزها تهدیدهای زیادی کردن. تهدیدها از خود قالیباف. اول سعی کردن که به گونه‌ای بگن که این قشر با ما در ارتباط، قالیباف در مجلس، و بعد هم در وزارت نیرو و وزارت کشور و وزارت نفت اجلاس‌های زیادی کردند که این اعتصاب رو بخوابونن. این که ایشون میگه استعلام بارنامه میکنم یا اینکه نمیدونم کارت سوخت اینها رو دیگه میخواد چیکار کنه؟ گازوئیلی که سه قیمتی شده، کارت سوختی دیگه معنا نداره.
یا استعلام برنامه یا همون بیمه اجتماعی که از 2 ماه پیش اعلام کردن که 45% اضافه تر خواهد شد، چیزی برای این قشر، این گروه بزرگ اجتماعی که حدود 500,000 نفر هستند که واقعا کارد به استخوان اینها کشیده و نمک روی زخم استخوان اینها پاشیدن، موقعی که وزیر در این شرایط بلند میشه میره در کشوری دیگر اونجا راجع به مسائل حمل و نقل صحبت میکنه، چه چیزی برای این قشر مانده؟ آخرین اخبار نشان میده که از این 82 پایانه مهم بین شهری که مال حمل و نقل هستند که در اروپا به اینها میگن اشپدیسیون، در همین کشور آلمان که من هستم پایانه های بزرگن و ترمینال هایی هستند که در آلمان البته تعدادشون بیشتره، در کشور ما هم بیشتره، ولی بسیاری از این پایانه ها که سر پل های اصلی ترانزیت جاده‌ای هستند رو این بار این همکاران شریف ما اون قسمت های اصلی رو، این 125 شهری که از جنوب کشور تا مناطق مرکزی، یعنی از هرمزگان و بوشهر رو به هر حال به استانهای از اون ور به سمت کرمان و بعد به سمت به هر حال مشهد و از این سو شهرهای مرکزی به سمت شیراز و سپس کرمانشاه و غرب کشور اسدآباد، کنگاور و بعد به سمت تبریز، ارومیه و سپس رشت و آستارامیره رو تقریبا به تهران بزرگ رو در این 82 پایانه اصلی هم میهنان ما، همکاران شریف و وارد ما عمده این پایانه ها رو در دست خودشون دارند، یعنی حاشیه اونها، اطراف اونها جاده های اصلی رو در اختیار دارند. در گزارش های شما هم مانند رسانه های دیگر گاه این جاده ها را که نشون میدن، اینها جاده هایی هستند که به اون پایانه های مهم ختم میشه. بنابراین اعتصاب رو به هیچ وجه به این راحتی که اینها فکر میکنن وزارتخونه ها و مجلس و اینها که میتونن کنترل بکنن، به این گونه نیست. اعتصاب در حال گسترش است. در این روز ششم بیش از 125 شهر، به یقین فردا صحبت از 140-150 شهر است که اگر به حد نصاب 200 برسه، معلومه که پایانه های اصلی و ضمناً اون جاده هایی که به طور فرعی به این پایانه ها مربوط می شوند و ضمناً بخش بزرگی از این جمعیت که من فکر می کنم که 10,000 نفر رو شامل خواهد شد که اینها اکثراً با ترلی های بزرگ، با کشنده های بزرگ و با کمپرسی ها و کانتینرها در راه هستند و این اهمیت حیاتی داره برای رسیدن تأمین زنجیره کالا. کشاورزی که ایشون میگه کشاورز آبشو از دست داده، خاک کشاورز رو دادستان نادان، شما تبهکار، شما گرفتید خاک رو، آب رو، زمین رو، شما همه چیز رو گرفتید و امروز دیگه چیزی نمونده که اینها بخوای تهدید بکنند. اینها من فکر میکنم که این اعتصاب از نیروی بسیار بالاتری نسبت به دوره پیش برخورداره و به هر حال میپردازیم بیشتر به فرمایشات و سوالاتون. خواهش می‌کنم. آقای سلیمی، شما اشاره داشتید به گسترده شدن اعتراضات در روزهای آینده. سوال بعدی من در همین رابطه است. با توجه به چالش‌های موجود برای رانندگان، اعتصابات فکر می‌کنید تا چه حد میتونه پایدار باقی بمونه؟ اجازه بدید که من یه نکته‌ای رو پیش همین رسانه خوب شما مطرح کنم که این کمتر در جاهای دیگری. من 30 سال که در این شغل هستم، در گذشته‌ام در شرایطی که در کشور من زیر تعقیب و به هر حال فشار بودم، دوره کوتاهی در سالهای 60 به بعد در کشور این کار رو خودم، علیرغم اینکه به هر حال یک تحصیل کرده جوان بودم ولی شد تحت تعقیب این رژیم بودم، این کار رو با همیهنانمون انجام دادم در جاهایی، در اصفهان، فولاد، مبارکه. ببینید این جمعیت، برای اینکه اصلا اون سوال پرسش دیگر شما رو که اینا میتونن این اعتصاب رو بشکنن، شاید این بیشتر مد نظرتون است که تا کجا پیش خواهد رفت. ببینید شنوندگان ارجمند، این قشر، یعنی این حدود 500,000 در مجموع که در همین جاده ها و اینها هستند، این قشر جواناشون بسیار بسیار دیسیپلین، نظم و هوشیاری دارن و اکثرشون هم بالای دیپلم هستند، یعنی تحصیل کردند، جوانانی بسیار بسیار شجاع. و در این رابطه من شناخت دارم. من اینها رو بارها در آلمان، در شهرهای گوناگون که از اونجا به اینجا سفر می‌کردن، بسیار خوشمشرب توی جاده ها، خیلی دل جگردار. پیران اینها، خاک خورده ها و استخوان خورد کرده ها اینها هم بسیار با معرفت، برای اینکه دنیا دیدن،
کشورشون رو دیدند، اهل معاشرتند، اهل نشست و برخاستند، از همدیگر حمایت میکنند و واقعا اینطوره که من فرهنگ این قشر رو زندگی کردم. در این 30 سال حتی در جاده ها اینا رو دیدم، اکثرا که یک جایی هستند با همدیگر به کمک همدیگر، به ویژه در این جاده های خطرناک که مرگ و زندگی در اونجا است، اینها از همدیگر حمایت میکنن. یعنی حمایت در واقع این قشر، این چه جوانش چه پیرش چه خاک خورده و به هر حال نیم سال، همه نوع شخصیت هایی که توش، انسان هایی که توش هستند، هم دیگر رو میخورند. این یکی از عوامل مهم پیوستگی، همبستگی این قشر با یکدیگره. من بسیار بسیار امیدوارم، بسیار بسیار خوشبینم، میدونم که انواع سرکوب ها رو اینا دارن به هر حال ایجاد میکنن. ناوگان سپاه در دور قبل خیلی ضربه زد. این که پرونده سازی کردن، اینها رو زیر فشار گذاشتن، این که امروز هم میخوان همین کار رو بکنن، به هر حال اینا رو همه رو باید در نظر گرفت. اما من امیدوارم به خاطر اینکه کشور، شرایطی در کشور وجود داره که نه اینا میتونن سوخت رو به این قشر، در این گروه، در این شرایط برسونن و نه میتونن خواسته های دیگر رو به هر حال برآورد کنن. بنابراین موقعیتی که دارن، شرایط روحی که دارن، همبستگی که در این قشر است، زمینه‌های یک حرکت گسترده چند موجی رو اگر به فرض موج اول روزهای دیگر با آوردن، همراه کردن قشرهای دیگر، گروههای دیگر در کنار خودشون همراه شد، بعد اگر موج اول رو مثل 97 به دلایلی خواستن که چند روز دوباره تمدید کنن، وضعیت خودشون رو برسن، به هر حال یک سری از کارها رو جابجا کنن، یک سری از بارها رو، اونها رو خود این همکاران ما بسیار بسیار سازمانگرانه این بار نسبت به دور قبل، بسیار فراتر از دور قبل که سال 97 بود، 1401 بود، امروز آگاهترن، به تجربه دریافتند که چطور باید این دور رو ببرن جلو و از بیرون هیچ کس نمیتونه به اونها یک تجویز دستور کار و دستور عملی بده. خودشون آگاهن. اون کانال هایی هم که باید مشورت بکنن با هم دیگر، مگه دوست گرامی من، اینها بعضی ها میگن این یک اتفاق در جاده ها یا عوامل خارجی این کار رو کردن. این نمیتونه، وقتی که این حد از جمعیت اینطور سازمان یافته با هدف معین اینطور قوی ایستادن، به یقین سازماندهی هایشون حاصل تجربه بیش از سالیان طولانی تجربه و کارشون است. آقای البرز سلیمی، کارشناس اقتصادی، سپاسگزاریم که دعوت امشب ما رو پذیرفتید. و اما در تازه ترین گزارش ها از بحران آبی در شرق ایران، مدیرعامل شرکت آب منطقه‌ای خراسان رضوی از کاهش نگران کننده حجم ذخایر آبی 4 سد تامین کننده آب شرب مشهد خبر داده. به گفته محمد علی نعمت نژاد، در حال حاضر تنها 9% از ظرفیت این 4 سد یعنی دوستی، ارداک، طرق و کارده پره، در حالیه که سال گذشته این عدد 15% بوده. بنابراین امسال سالی سخت برای آب در مشهد و کل استان خراسان رضوی خواهد بود. اما در شرایطی که ایران با خشکسالی شدید مواجهه، اون سوی مرز در افغانستان رودخانه مشترک هریرود در حال تبدیل شدن به ابزاری برای فشار بر زندگی مردم ایرانه. طالبان نه تنها هیچ حقابه‌ای به ایران نمیده، بلکه اقدام به ساخت سدهای جدیدی مثل پاشدان بر روی این رودخانه کرده که منبع اصلی تامین آب میلیون‌ها نفر در شرق ایران محسوب میشه. تا این لحظه 3 سد سلما، کپکان و پشتان از سوی طالبان افتتاح شدن و عملاً ورود جریان طبیعی آب به خاک ایران رو متوقف کردند. سد دوستی که به صورت مشترک با ترکمنستان در پایین دست این رودخانه ساخته شده، حالا تقریباً بلا استفاده مونده. سخنگوی صنعت آب جمهوری اسلامی پیشتر هشدار داده بود که این اقدامات یک جانبه نقض سریع حقوق عرفی و بین المللیه و میتونه آسیب‌های جدی به محیط زیست و سلامت میلیون‌ها ایرانی وارد کنه. با این حال واکنش طالبان به درخواست‌های ایران تاکنون یا سکوت بوده یا تحقیر. در این میان اما نکته تأمل برانگیزتر وجود داره. بخش عمده سیمانی که برای ساخت سدهای افغانستان به کار رفته از ایران و به ویژه از زابل تأمین شده. طبق اظهارات معاون سابق وزارت خارجه، ساخت کارخانه سیمان در زابل اساساً با هدف صادرات به افغانستان صورت گرفته و همین سیمان حالا در ساخت سدهایی به کار رفته که دسترسی ایران به منابع آبیش رو مسدود کرده.
مطابق معاهده آب که میان ایران و افغانستان در سال 1351 امضا شده، حقابه ایران از مجموع آورده سالانه رودخانه هیرمند 14% که در حال حاضر گفته میشه فقط 7% وارد کشور میشه و ساخت هر نوع سازه فنی روی بستر رودهایی که آب رو به سمت ایران هدایت میکنه باید با موافقت طرفین باشه. در چنین شرایطی اما برخی از مسئولان جمهوری اسلامی طالبان رو جنبش اصیل منطقه خطاب میکنن، جنبش اصیلی که نه تنها از آب به عنوان ابزار فشار بر ایرانیان استفاده میکنه، بلکه مزایای اقتصادی و گمرکی ایران رو هم لغو کرده و با زبان تهدید و تحقیر پاسخ میده. ما برای بررسی بیشتر این موضوع از مهدی کتابچی، مشاور پروژه های آبی دولت مریلند دعوت کردیم. عذرخواهی میکنم از آقای محمود رضا مؤمنی، کارشناس تغییر اقلیم، دعوت کردیم تا همراه ما باشن. خوش آمدید. خواستم ازتون به عنوان اولین سوال بپرسم که خشک شدن منابع اصلی تأمین آب مشهد چه تبعاتی رو در هفته‌های پیش برای شهروندان در این استان به همراه داشته؟ با درود خدمت شما و بینندگان محترمتون. من اگه بخوام یه توضیح کلی در این باره بدم، در حال حاضر برای تامین آب مشهد از 400 دوستی و ارداک و طرق و کارده داره استفاده میشه، ولی متاسفانه بیش از 90% حجم آب این سدها خالی است. 100 دوستی هم یکی از تامین کننده های اصلی آب شهر مشهد هست که با توجه به سدسازی هایی که افغانستان بر روی حریر رود انجام داده، متاسفانه وضعیت این سد هم بسیار بحرانی هست و تامین آب برای شهر مشهد دچار مشکل شده. مشکل اصلی این است که ما در شهر مشهد از یک الگویی که باید تبعیت میشد، یک برنامه‌ریزی های بلند مدت برای توسعه این شهر که باید استفاده میشد انجام نشده و عملاً توسعه تبدیل به یک رشدهای مقطعی در این شهر شده و در این استان شده. و از طرف دیگه خب ما یک سری مهاجرت هایی هم داریم به سمت این شهر انجام شده که باعث شده ظرفیتی که زیستی که برای این شهر وجود داشته باشه رعایت نشه و تبعات که الان داریم میبینید برای تامین آب برای این شهر مواجه شده. البته یک نکته مهم دیگه هم که ما باید در نظر بگیریم این هست که باید موضوع دیپلماسی اقلیمی و دیپلماسی آب برای تامین کردن آب این استان از قبل دیده میشد. یعنی ما باید از چندین سال قبل این موضوعات رو میدیدیم. قبل از اون زمانی هم که حتی در افغانستان یک دولت در سر کار بود، باید موضوعات به صورت عمیق بررسی میشد، پیگیری میشد، ولی متاسفانه با ضعف شدید دیپلماسی اقلیمی که وزارت خارجه داشته، این موضوع باعث شده که نه تنها این مشکل برای شهر مشهد و استان خراسان رضوی به وجود بیاد، ما مشکلات عمده‌ای در اون منطقه داریم. این مشکلات شدید باعث شده اینا تبدیل بشن به ریزگرد، نه تنها برای شمال شرق کشورمون بلکه برای شمال استان سیستان و بلوچستان. من یه نکته دوست دارم اینجا اشاره کنم. ما دو تا مبحث بسیار مهم هست که متاسفانه در کشور ما به رسمیت شناخته نشده. یکی مبحث دیپلماسی آب هست یا دیپلماسی اقلیمی هست و دومین مبحث بسیار مهم بحث تغییرات اقلیم هست. ما الان با توجه به شرایط تغییرات اقلیمی که به وجود اومده و کشور ما وارد یک دوره خشکسالی شده، مثلا همین استان خراسان رضوی بالای 40% بارش‌ها رو از دست داده. ما باید از چند سال قبل، از چندین دهه قبل، از 30 سال پیش، از 20 سال پیش باید حکمران ما به فکر این مسائل می بود، چون تغییرات اقلیم شناخته شده بود. ما میدونستیم کشوری به نام کشور افغانستان همسایه ما هست و میدونستیم شرایط با کشور افغانستان و مخصوصا اگر طالبان بر سر کار می اومد، این جنبش اصیل منطقه به قول دوستان، باید میدونستیم که همچین شرایط خاصی برای ما به وجود می آورد. ولی متاسفانه عدم آینده نگری در این باره باعث شده که الان مشکلات عدیدی داشته باشیم. و این نکته هم که دوست دارم اشاره کنم، در حدوداً 10 سال پیش در دولت جناب روحانی مسئول بحث تامین آب از کشور افغانستان جناب آقای عراقچی بودن که متاسفانه الان هم خب ایشون وزیر امور خارجه هستن و متاسفانه ایشون به نظر من بسیار کم لطفی و بسیار شرایط عجیبی رو به وجود آوردن و بدون پیگیری‌های مشخص
این وضع الان به وجود اومده. آقای مومنی، سخنگوی صنعت آب جمهوری اسلامی پیشتر هشدار داده بود که این اقدامات یک جانبه نقض سریع حقوق عرفی و بین المللیه. طبق همین حرفایی که ایشون زده، جمهوری اسلامی چه اقدام قانونی تا حالا علیه طالبان کرده و یا اینکه اصلا میتونه بکنه؟ ما این نکته رو باید توجه کنیم که اصلا کلا طالبان دولت مشخصی نداره. یعنی ما در افغانستان دولت مشخصی وجود نداره که یا حکمرانی مشخصی وجود نداره که اینها بتونن از سازوکار بین‌المللی استفاده کنن. به خاطر همین ما باید نفوذ خودمون رو در این منطقه بیشتر می‌کردیم یا از طریق کشورهایی که نفوذ دارن بر روی طالبان بتونیم کارمون رو پیش ببریم. و این موضوعات هم همینجوری که گفتم باید از چندین سال قبل شروع می‌شد و ما باید این امروز رو از چندین سال قبل پیش بینی می‌کردیم. میدونستیم که ما تامین کننده عمده آبمون آب شهر مشهد سد دوستی است که این سد دوستی سرچشمه است از رشته کوه هندوکش که در افغانستان وجود داره میاد. اینها رو باید میدونستیم و از چندین سال قبل برای اونها اقدام می‌کردیم. حالا از شرایط دیپلماسیایی که وجود داره، از فشار بر روی این کشور از طریق کشورهایی که با اینها در تماس هستند، ولی متاسفانه هیچ کاری انجام نشده و آینده روشنی هم وجود نداره برای این موضوع. یعنی این که ما بخوایم فکر کنیم که شاید در آینده، شاید چند ماه دیگه بتونیم کاری انجام بدیم، نه، اصلا آینده مشخصی هم وجود نداره و متاسفانه وزارت خارجه ما، وزارت خارجه و متاسفانه حکمرانی کشور ما در انفعال کامل برای مسئله آبهای برون مرزی ما هستند. و اینم به شما بگم ما مشکل ما فقط در شرق کشور نیست، در غرب کشور هم این مشکل رو داریم با پروژه های گاب و دابی که ترکیه درست کرده. شرایط رو بسیار برای غرب کشور ما بحرانی کرده و ما الان غرب کشورمون دچار بحران‌های شدید ریزگرد هست که این موضوع پایداری سرزمین ما رو متاسفانه از بین برده. آقای مومنی، طی روزهای گذشته اعلام کردن که 35 شهر استان فارس دسترسی به آب پایدار ندارن و به 400 روستای این استان هم داره با تانکر آب رسانی میشه. ارزیابی شما از وضعیت آب در این استان چی هست؟ یک زمان به استان فارس میگفتند یک استان کشاورزی، یعنی استانی بود که بسیار کشاورزی در اون رونق داشت و متاسفانه این نگاه غلط حکمران ما به مسئله کشاورزی، به مسئله خودکفایی هایی که در موضوع کشاورزی به وجود اومد، نه تنها استان فارس، بقیه استانهای ما رو در شرایط بسیار بحرانی قرار داده. نگاه غلط حکمرانی آبی که در کشور ما حاکمه و همچنین عدم سرمایه گذاری هایی که روی شبکه های آب باید انجام میشد. مثلا همین در استان فارس ما تقریبا چیزی هولوش 40% هدر رفته آب داریم. این عدد بسیار بالایی هست و وقتی که شما حکمرانی غلط آب داشته باشین، نگاه غلط آب داشته باشین و به سمت خودکفا بدون توجه به ظرفیت‌های زیستی کشور خودتون، بدون توجه به ظرفیت‌هایی که در کشور شما وجود داره، به سمت پروژه‌های بسیار غلط و خیلی دهن پرکن، شاید اینجوری بهتر بگم، مثل خودکفایی پیش بریم، مشخص است که شرایط برای کشور شما اینطوری میشه و الان دیگه آبی در کشور ما وجود نداره و متاسفانه ما کشور ما هم یک رویه بسیار بد سدسازی در اون شکل گرفته که الان عملا تمام آبها رو اومدیم ما پشت سدها قرار دادیم. بالای 200 سد در کشور ما وجود داره. مثلا در همین استان فارس ما سد سلمان فارسی و ملا صدرا رو داریم که ما باعث شدیم که اکوسیستم رو مختل کنیم و حجم عظیمی آب رو پشت سدها قرار بدیم که الان با توجه به روند گرم شدن به زمین ما تقریبا به بیش از 20% این آبها رو تبخیر داریم و افزایش جمعیت هم در استان فارس، افزایش بی‌رویه جمعیت بدون داشتن برنامه‌ریزی بلند مدت، بدون توجه به این که باید تأمین آبی صورت بگیره، شرایط برای اینها صورت بگیره، این موضوع رو بسیار بحرانی کرده و الان هم تغییرات اقلیمی شرایط رو بسیار حاد کرده. ما در استان فارس تقریبا 48% بارندگی خودمون رو تا اردیبهشت ماه امسال از دست دادیم و اینها باید از قبل دیده میشد. ما میدونستیم تغییرات اقلیم در کشور ما وجود داره و حکمرانی ما باید این موضوع رو میدید و با توجه به این موضوع برنامه‌ریزی‌های بلند مدت، میان مدت و کوتاه مدت میکرد، ولی متاسفانه این اتفاق نیفتاد. آقای محمود رضا مؤمنی، کارشناس تغییر اقلیم، سپاسگزاریم که امشب وقتتون رو به ما دادید.
در یکی از صریح‌ترین اظهار نظرهای یک مقام رسمی تا امروز، احمد بخشایش اردستانی عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس در گفتگو با سایت خبری تحلیلی دیدبان ایران گفته جمهوری اسلامی در حال حاضر حدود 300 کیلوگرم اورانیوم 60% غنی شده در اختیار داره، مقداری که به گفته او برای ساخت 10 بمب اتمی کفایت میکنه. او همچنین هشدار داده که در صورت تداوم تهدیدات اسرائیل، ایران میتونه سطح غنیسازی رو از این هم فراتر ببره. همزمان بخشایش از پیشنهاد میانجیگرانه عمان خبر داده و گفته که مقامات عمانی در مذاکرات اخیر از ایران خواستند تا برای 6 ماه غنیسازی رو متوقف کنه و سپس دوباره از سر بگیره. جمهوری اسلامی هنوز این پیشنهاد رو نپذیرفته و به گفته او دلیل این تردید تجربه زیادی خواهی‌های قبلی غرب بعد از امتیازدهی‌های ایران در برجامه. او همچنین از پیشنهاد دوم عمان پرده برداشته که شامل تشکیل یک کنسورسیوم هسته‌ای منطقه‌ای با محوریت ایرانه، به شرط اینکه تمام فعالیت‌ها در داخل خاک ایران انجام بشه و نهادهای بین‌المللی بر اون نظارت داشته باشند. پیشنهادی که به گفته او با استقبال اولیه ایران مواجه شده. نکته قابل توجه اینه که این گفتگو بعد از انتشار از سایت دیدبان حذف شد و در مقابل یک مقام ارشد در تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی در گفتگو با خبرگزاری تصنیم طرح چنین پیشنهادهایی از سوی عمان رو رد کرد. او گفته ادعای مطرح شده مبنی بر پیشنهاد توقف موقت 6 ماهه غنیسازی صحت نداره. غنیسازی تحت هیچ شرایطی متوقف نمیشه و طرح پیشنهادی عمان هم حق غنیسازی رو شامل میشه. ما برای بررسی بیشتر این خبر با آقای نجات بهرامی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی همراه میشیم. آقای بهرامی، با درود و سپاس از وقتی که به ما دادید. سوال اول من این هستش که بخشایش به صراحت گفته جمهوری اسلامی 300 کیلوگرم اورانیوم 60% غنی شده داره، مقداری که برای تولید 10 بمب اتمی کافیه. این اولین باره که چنین عددی از زبان یک مقام رسمی اعلام میشه. به نظر شما هدف چیه؟ آیا جمهوری اسلامی این مسئله رو به عنوان اهرم فشار مطرح میکنه؟ درود بر شما و بینندگان عزیز برنامه. به نظر من 2 تا مسئله میتونه مطرح باشه. یک گمان زنی هایی بود مبنی بر این که این به صورت عامدانه هماهنگ شده با رده های امنیتی بالاتر در جمهوری اسلامی مطرح شده که در بحبوحه مذاکرات به عنوان یک اهرم فشاری روی طرف مخصوصا امریکایی تأثیر بگذاره و در نهایت اونها رو بیشتر متمایل کنه به پذیرش خواسته های دیگه جمهوری اسلامی. یا بالانس قدرت در همین مذاکراتی که خب 5 هفتهش رو ما دیدیم که با وساطت عمان در جریان بوده. اما اگر ما به روندی که مخصوصا بعد از اومدن ترامپ کاخ سفید دقت کنیم، اون رفتار جمهوری اسلامی رو مجددا مرور کنیم، متوجه میشیم که این مسئله شاید در اولویت بعدی جمهوری اسلامی هست و امکان و احتمال پایینتری داشته که عامدانه مطرح شده باشه. به نوعی یک جور ناهماهنگی و یک جور وجود از طرف بخشایش اردستانی بوده که مثلا خودش رو هم جز افرادی و چهره‌هایی رو در نظر بگیره که بله احاطه داره و میتونه راجع به مسائل هسته جمهوری اسلامی صحبت کنه. این رفتارشناسی رو که عرض کردم به اینجا برمیگرده که جمهوری اسلامی به طور مشخص اون اوایل عامدانه این مسائل رو مطرح می‌کرد. مثلا کمال خرازی مشاور سیاست خارجی رهبر خب 1-2 بار از احتمال تغییر دکترین هسته‌ای و برداشته شدن فتوای حرام بودن سلاح هسته‌ای از اینجور چیزا صحبت کرد، چون تصورشون این بود که مثل سالهای گذشته، مثل دوران دموکرات‌ها، مثل دوران روحانی، در حقیقت این مسئله حداقل واسطه ها و کشورهایی مثل کشورهای اروپایی رو نگران میکنه و اونها رو در حقیقت به تکاپو میندازه که بیان و وساطت کنن و یک مذاکراتی رو بین جمهوری اسلامی و امریکا برقرار کنن. ولی مدتی که گذشت که این مسئله دیگه با توجه به تغییر شرایط در منطقه و در سیستم بین الملل، اتفاقات بزرگی که در 1 سال و اندی پیش افتاده، این دیگه کارساز نیست، بلکه حتی برای جمهوری اسلامی خطرناک هم میشه. یعنی طرفای اروپایی، امریکایی و اسرائیلی رو بیشتر نگران میکنه که جمهوری اسلامی به سلاح هستی نزدیکتر و
اقدامات شدیدتری رو بر جمهوری اسلامی تحمیل میکنه، کما اینکه در مورد اروپایی‌ها این رو دیدیم که این تهدیدها نه تنها اثر نکرد، جواب عکس هم داد. اینه که به نظر من یک نماینده مجلس در چنین شرایطی نمیاد با این هدف این مسائل رو مطرح کنه و برداشته شدن سایت و مطلب از دیدبان ایران و بعد هم تذکرها و توصیه‌هایی که مقام‌های بالاتر و رد و تکذیب‌هایی که در مورد این مسئله شد نشون میده که این نه عامدانه نبوده، چرا که الان استراتژی جمهوری اسلامی این نیست که از این طریق طرف‌های دیگر رو در حقیقت بترسونه و یا بازدارندگی ایجاد کنه. آقای بهرامی، در حالی که احمد بخشایش از 2 پیشنهاد رسمی عمان خبر داده، خبرگزاری تصنیم از قول یکی از مقامات ارشد تیم مذاکره کننده این روایت رو رد کرده. این تناقض چه چیزی درباره وضعیت در واقع درونی حکومت داره نشون میده؟ خب به نظر میرسه که این پیشنهاد بوده، خیلی اطمینان بالایی میشه گفت که این پیشنهادها ارائه شده، ولی این که چرا جمهوری اسلامی میاد و بخشی از عوامل جمهوری اسلامی تایید میکنن، یه عده دیگه میان تکذیب میکنن، برای اینکه این واقعیت بزرگی هستش که ما در روزها و هفته‌های گذشته هم دیدیم که جمهوری اسلامی حتی هم به صورت رسمی به رسانه‌ها و خبرنگاران شورای عالی امنیت ملی دستور داد که هیچ چیزی از خودتون راجع به مسئله هسته‌ای نگید و فقط منتظر باشید که ببینید ما چی میگیم و شما همون رو تکرار کنید. و روز گذشته اتفاقا یه نماینده مجلس گفت این مسئله برای نماینده‌های مجلس هم ارسال شده، یعنی عالی امنیت ملی به اونها گفته که چی بگید و چی نگید، یعنی از خودتون صحبت نکنید و روایت رسمی رو فقط شما بازگو کنید. در چنین شرایطی خب به نظر من در حقیقت جمهوری اسلامی نگران اینه که این موضوعات و پیشنهادهای طرفهای دیگه که مطرح بشه، افکار عمومی راه پیدا کنه، خب مجبوره درباره‌شون پاسخ بده به افکار عمومی و بگه مثلا به این دلیل تعلیق 6 ماهه رو قبول میکنم، به این دلیل رد میکنم، یا مثلا بحث کنسرسیوم چیش خوبه چیش بده. مجبوره که اینها در وقتی افکار عمومی مطرح بشه جمهوری اسلامی بیاد و راجع به اینا پاسخ باشه، مخصوصا با هزینه گزافی که کلا مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی بر ایران و ایرانی تحمیل کرده. جمهوری اسلامی موظف میدونه، خودش رو مکلف میدونه که اگر مسئله مطرح شد حتما سوالات زیادی در افکار عمومی ایجاد میشه و من باید پاسخ بدم. پس راه حل ساده تر اینه که اصلا چیزی در افکار عمومی مطرح نشه، چیزی راه پیدا نکنه به افکار عمومی و همون سانسور و روایت رسمی و کنترل شده براش به صرفه تره. من به نظرم دلیلش اینه، نه چیز دیگه ای. آقای نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از وقتی که امشب به ما دادید. و اما همزمان با اعتراضات گسترده نانوایان، دولت اختیار قیمت گذاری نان رو به استانداران واگذار کرده تا نرخ نان در هر استان با توجه به شرایط اقتصادی محلی تعیین بشه. به دنبال این تصمیم جلسه ستاد آرد نان استان اردبیل برگزار شد و نرخ جدید نان در نانوایی‌های آزادپز اعلام شد. معاون هماهنگی امور اقتصادی استاندار اردبیل گفته دلیل اصلی افزایش قیمت نان در نانوایی‌های آزادپز حذف یارانه آرد صنف و صنعت بر اساس مصوبه مجلس برای سال 1404. ما برای بررسی بیشتر این خبر و پیامدهای اون با خانم روشنک آسترکی، کارشناس اقتصادی همراه میشیم. خانم آسترکی، با درود و سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. لطفاً بفرمایید به چه دلیل دولت اختیار قیمت گذاری نان رو به استانداران واگذار کرده؟ با درود به شما و همه بینندگان گرامی، من فکر میکنم 2 هدف رو دولت مسعود پزشکیان از این تصمیم دنبال میکنه. یکی اینکه به هر حال ما شاهد اعتراضات نانوایان بودیم. این اعتراضات البته ریشه دار هست. سالهاست که نانوایان در ایران معترض هستن به دلیل اینکه میگن قیمت‌گذاری دستوری دولت باعث میشه که ما نتونیم نه تنها سودی داشته باشیم بلکه مدام در حال ضرر دادن هستیم، به دلیل اینکه هزینه‌های نانوایان مثل هزینه‌های هر صنف دیگری با توجه به تورم عمومی اقتصاد در حال افزایش هست، اما دولت اجازه افزایش قیمت نان متناسب با هزینه نانوایان رو به اونها نمیده. این اعتراضات به هر حال به صورت یک پتانسیل بالقوه خیلی جدی وجود داشته از ماه‌ها و سال‌های گذشته. بحث قطع انرژی هم این اعتراضات رو تشدید کرده و الان می‌بینیم که ویدیوهایی میاد و تجمعاتی دارن، اعتراضاتی دارن از وضعیت معیشتی و اقتصادی که دارن. من فکر می‌کنم یکی از اهداف دولت پزشکیان این بوده که
با استانی کردن قیمت‌گذاری نان به نوعی اجازه این رو نده که بین صنف نانوایان در سراسر کشور بخواد یک همبستگی ایجاد بشه، یعنی منافع اونها رو استانی کرده، اعتراضاتشون رو هم داره استانی میکنه که یک همبستگی بین نانوایان در سراسر کشور به وجود نیاد که اگر این صنف دست به اعتصاب سراسری بزنه یک بحران معیشتی جدی در ایران رخ میده و احتمال بروز اعتراضات مردمی پیرو اعتصاب سراسری نانوایان وجود داره. یکی از دلایلش این بوده. یکی از دلایلش هم البته کلا نگاه سیاسی دولت پزشکیان به وضعیت حکمرانی جمهوری اسلامی هست که علاقه داره که به سمت استانی کردن اداره کشور بره. اینو بارها مسعود پزشکیان، معاون اولش محمد رضا عارف و دیگر مقامات دولت تاکید کردن و با وجود اعتراضات زیادی که از سوی جامعه ایرانی و تحلیلگران سیاسی به این دیدگاه دولت شده و اما همچنان به این موضوع پافشاری میکنن و به نظر میرسه که با توجه به مخالفت‌هایی که به هر حال وجود داره در مورد این طرح، به جای اینکه این تحولات رو از حوزه سیاسی آغاز بکنن، اقداماتی دارن انجام میدن که از حوزه اقتصادی و با نشان دادن اینکه این تحولات به نفع مردم هر استان هست برن و افکار عمومی رو آماده بکنن و بسترها رو آماده بکنن برای اینکه بتونن اداره استانی در ایران رو اجرایی بکنن. خانم آسترکی، این اقدام چه پیامدهایی رو به دنبال خواهد داشت؟ در حوزه اقتصادی و معیشتی اگر بخوام توضیحش بدم، دولت به هر حال یک پروژه شکست خورده‌ای رو در حوزه ساماندهی آرد و نان داشته. طرح هوشمندسازی یارانه آرد و نان با شکست روبرو شده. دولت ادعا می‌کرد که با اجرای این طرح نه تنها میتونه از اصطلاحاً آنچه که مدعی هستن قاچاق آرد در کشور جلوگیری بکنه، بلکه میتونه حتی رصد بکنه از لحظه توزیع آرد تا تولید هر قرص نان و رسیدن اون به دست هر شهروند رو. منتها این طرح شکست خورده. حتی جمهوری اسلامی قادر به این نبود که یک سامانه فراگیر و پاسخگو و کارآمدی رو برای این طرح راه اندازی بکنه. همچنان آنچه که به عنوان قاچاق آرد مطرح میکنن ادامه داره و من فکر میکنم که یکی از مهمترین پیامدهاش این خواهد بود که دولت نمیخواسته شکستش در اون پروژه رو بیاد اعلام بکنه و الان این تصمیمی که گرفته یکی از بدترین پیامداش اینه که اتفاقا همه آنچه که نابسامانی هایی در حوزه تولید و توزیع آرد و نان در کشور مطرح میشد تشدید خواهد شد با این طرح استانی کردن. از سمت دیگه یکی از مشکلاتی که ایجاد خواهد شد توازن عرضه و تقاضا در استان‌های مختلف به هم خواهد خورد. به طور مثال من بخوام خیلی مثال عینی بزنم، فرض بفرمایید که مثلا در همین استان اردبیل که الان قیمت گذاری شده نان یک نرخی داره و در استان کناریش در آذربایجان شرقی یک نرخ بیشتری رو داشته باشه و خب مردم به استان همجوار میرن سعی میکنن نان رو از اونجا تهیه بکنن، از اونجایی که اون سامانه طرح هوشمندسازی هم سامانه پاسخگویی نیست و با اختلالاتی روبرو هست، خیلی راحت این اتفاق میفته و این اتفاقا تشدید میکنه به دلیل که وقتی توازن بین عرضه و تقاضا به ویژه در یک کالایی مثل نان به هم بخوره که کالایی هست که مدام داره روزانه چند نوبت تولید میشه، این باعث بروز مشکل میشه و اتفاقا یک بخش دیگری از نانوایان از این جهت میتونن اعتراضاتی داشته باشن و معترض بشن. در نتیجه من فکر میکنم پیامدهاش چنین چیزی هست. از جمله یکی دیگه از پیامدهاش هم این هست که دولت مدعیه که با توجه به وضعیت اقتصادی هر استان قیمت گذاری میشه، اما توان و بضاعت مردم، اقتصادی مردم در هر استانی باز با هم فرق میکنه و یک چنین قیمت گذاری باید ببینیم بر چه مبنایی خواهد بود. همین قیمت گذاری به این شکل هم باز میتونه خودش بخش دیگه از مردم رو از بهره‌مندی از نان کافی به هر حال جلوگیری کنه و نتونن بهره‌مند بشن. خانم روشنک آسترکی، کارشناس اقتصادی، سپاسگزاریم از اینکه ما رو همراهی کردید.
و در اینجا نگاهی داریم به چند خبر کوتاه. رسانه‌های داخل ایران از ورود غیرمجاز محمد حسن نیکزاد فرزند علی نیکزاد نماینده مجلس به خط ویژه، برخورد او با افسر پلیس راهبر و فرار او از صحنه تصادف خبر دادند. به گزارش این رسانه‌ها پسر نماینده مجلس شورای اسلامی چند ساعت بعد از این تصادف در میدان ونک تهران به دلیل سفارش مستقیم پدرش آزاد شده. انتشار این خبر همزمان شده با انتخاب علی نیکزاد به عنوان نایب رئیس مجلس شورای اسلامی. به دنبال بازداشت غلامرضا قاسمیان مدرس حوزه و مداح بیت رهبری در مکه توسط پلیس سعودی، علیرضا عنایتی سفیر جمهوری اسلامی در عربستان بدون اشاره به این اتفاق در شبکه اجتماعی اکس به عربی نوشته: مقام‌های عربستان سعودی تمام تلاش خودشون رو برای خدمت به زائران و حجاج ایرانی به کار گرفتن و غلامرضا قاسمیان پیشتر با انتشار ویدیویی در مکه گفته دیگه لازم نیست برای قمارخانه، مراکز فحشا و کنسرت به آنتالیا برید، میتونید به جاش برید مکه و مدینه، چون اینجا به تنظیمات کارخانه بنی امیه برگشته. و کتایون ریاحی بازیگر سینمای ایران که به دلیل حمایتش از اعتراضات سراسری 1401 ممنوع تصویر شده، با انتشار استوری در اینستاگرام خودش از اعتصاب سراسری کامیونداران در ایران حمایت کرد. کتایون ریاحی نوشته: بار شرافت ایران بر دوش کامیونداران. بله، و در اینجا نوبت میرسه به بخش گزارشگر. ما در اولین قسمت از بخش گزارشگر به ویدیوهای ارسالی شما، در واقع رانندگانی که در اعتصاب شرکت داشتید، پرداختیم و بخش دوم رو هم باز با یکی از همین گزارش‌ها که خانمی هستن حمایت میکنن از اعتصابات سراسری رانندگان شروع میکنیم. دمتون گرم کامیونداران، دم غیرتتون گرم. امیدوارم که همه صنفا بیان پشت شما. اون موقع است که دیگه بقیه میتونن بیان توی خیابونا. اگه صنفا حرکت کنن، آدمای عادی که به هیچ ارگانی یا به هر اتحادیه‌ای وصل نیستن میتونن بیان پشت شما. تنتون سالم باشه. نمیدونم چجوری باید کمکتون کنم، ولی میدونم که همه ما دلامون باهاتونه. اگر موقعیتی هم پیش بیاد و اعلامی بفرمایید، حتما هر چه که در توان داشته باشیم به شماها کمک میکنیم. در گزارش بعدی یک کامیوندار رو میبینید که در واقع درخواستی داره از همسنفان خودش که بهتر از زبان خودش بشنویم. راننده عزیزی که میخوای اعتصاب بشکنی یا بری سرویس، سری قبل که این کار کردی چقدر جلو افتادی. خیلی مغز نمیخواد فکر کردنش. ببین چه بلای سر ما آوردن سری قبل. با قولهای واهی در آینده درست میشه و اعتصاب شکستید، رفتید، کار کردید، اومدن ماشین تون آوردن، ماشین زیاد کردن، قسطی به مردم دادن، از اون بر گازوئیلا رو ما سلد 200 کم کردن، به 1/3 رسوندن، از این بر بیمه ها رو بردن بالا. ببینید چه بلای سر ما آوردن. تا نتیجه کامل و اجرای درخواست‌های ما نباید ماشین تکون بدید. خواهش میکنم از همه رانندگان عزیز، همصنفای من، ماشین تکون ندید. همه قسط دارن، همه بدبختی دارن. وای میستیم تا آخر انشالله. از شهروندانی که به تصویر کشیدن کاروان‌هایی از تانکرها و یا ماشین‌هایی که دارن میوه رو حمل می‌کنن برای سپاه پاسداران همراه با اسکورت سپاه. با هم می‌بینیم. اسکورت کامیون حمل سوخت توسط برادران. شیشه 3404 جایگاه که تعطیل بود، ولی کامیونی که داشت سوخت می آورد داشت اسکورت می شد. خدمت دوستان، اینم ماشین سپاه بار هندونه با اسکورت. امروز 6/3/404 پایان نسیم شهر نمایش جمهوری اسلامیه که بگن ما داریم کار میکنیم، فعالیم، اعتصابی در کار نیست و از این ولی خب ما که مشغول به کار خود پایانه 4 روز اعتصاب. درود بر شرفتون، همینجوری ادامه بدین، شاید از شما رانندگان عزیز اتفاقات خوبی برای ما بیفته.
شنونده خبرنگار بعدی ما از کشور آلمان گزارشی برامون ارسال کردن که البته ایشون خودشون هم یک راننده کامیون هستن و در واقع میگه که راننده ها در ایران چه چیزهایی رو میتونستن داشته باشن در صورت اینکه یک دولت درستی سر کار بوده. درود بر شما، گزارشگر تحلیلگر مناطق. ببینید این اتوبان شماره 24 به طرف هامبورگ از بین. راننده عزیز، اگه یک نفر اومد به شما توهین و بی‌ادبی کرد، گفتش که چرا اعتصاب کردی؟ برای اینکه به جای اون کامیونای درب داغون و اون وحشتی که از پنچر شدن لاستیک داریم، ما میتونیم این اتوبان رو داشته باشیم. میتونیم این کامیونای خیلی مدرن و شیک رو داشته باشیم. میتونیم این کامیون رو داشته باشیم. میتونیم خودروی تسلا داشته باشیم به جای کویک و پراید و اون درب داغونا. میتونیم یه همچین پارکینگ خیلی زیبایی داشته باشیم که به راحتی استراحت کنیم. هزاران و هزار امکان دیگه‌ای داریم. تازه کشور آلمان که هیچ کدوم از منابع معدنی و منابع زیرزمینی ها نداره. آلمانیا به اندازه 1/3 ما ایرانیا سخت کوش نیستن. ایران به تنهایی با اینکه جمعیتی به اندازه آلمان داره 4 برابر متوسط آلمان تحصیل کرده یه دانشگاهی داره. پس اصلا ناراحت نشن. هر وقت ناراحت شدی و حالت بد شد به هدف زیبا فکر کن، به روزی که این جمهوری نباشن و ما آزادانه و با افتخار در تمام دنیا تردد کنیم و زندگی با شرافت اون چیزی که لایق ماست داشته باشیم. امروز جمعی از پاکبانان در شیراز برای احقاق حقشون دست به تجمع اعتراضی زدن به این امید که صداشون به گوش مسئولان امر برسه. اینا همش پاکبانایی هستن که ساعت 2 شب اومدن تا ساعت 4 بعد از ظهر اشغالای مردم رو جمع کردن. سختی کارشون پرداخت نمیشه، حق بیمهشون پرداخت نمیشه، هیچ دادرسی هم نیست. ما الان جلو این استانداری هستیم، هیچ کس به فریادمون نمیرسه. سختی کاراشون رو پرداخت نمی کنن. به شهردار رفتیم، به استانداری رفتیم، به شورای شهر رفتیم، به بیمه رفتیم، هیچ کس آقا به داد ما نمیرسه. همه هم پاس میدن به ای به او، به شهردار، به استاندار، نمیدونم به کی و کی و کی، تحقیق و نقی. طی هفته گذشته در هاب‌های من و تو ما به مشکلات بحران و درمان در ایران پرداختیم و از این گفتیم که این مشکل در ایران داره به یک ابر بحران تبدیل میشه. گزارشگران بعدی ما ویدیوهایی برامون ارسال کردن در همین رابطه. نگاه کن فرشاد جان، این بریسه معلوله، نگاه کن وصله، این یه پارچه است دوختم، چسبوندم، نگاه کن، باید با این راه برم، نگاه کن قشنگ این وضعیتش، نگاه کن همه پاره بوده. سلام، من یه بیمار دارم که مشکل ریه داره، از دستگاه اکسیژن ساز استفاده میکنه. متاسفانه هر روز 2 ساعت برقا میره و من برای اینکه بتونم اکسیژن مریضمو تامین کنم باید از این کپسولای هوا استفاده کنم. این کپسولای هوا هم 1 ساعت بیشتر دوام ندارن و من مدام باید اینو قطع و بس کنم که بتونه تو این 2 ساعت نفس داشته باشه. این گزارش رو میفرستم برای گزارشگر خوب من و تو. و در آخرین گزارش‌های امشب ویدیویی رو می‌بینیم که در واقع یک مرکز درمانی در شیراز هست و شهروند معلولی هستن که باید از ویلچر استفاده کنن ولی به دلیل قطعی برق امکان استفاده از آسانسور وجود نداره و ایشون رو ناچارن از پله‌ها بالا ببرن و به دنبال اون هم از قطعی آب و برق در اهواز میشنویم.
از صبح تا الان برق نداریم، از دیروز تا الان آب نداریم. این هم شرایط زندگی ما توی اهواز 60-70 درجه است. ساعت 2 ظهر تو اوج گرما ما هیچی نداریم. خدا لعنت کنه. بله، به این ترتیب به پایان بخش گزارشگر رسیدیم و سپاسگزاریم از تمامی شما گزارشگران خوب من و تو که با ارسال ویدیوهاتون همکار ما هستید. لطفاً اگه شما هم موضوعی نظر شما رو جلب میکنه به شماره که زیر صفحه میبینید 2044 75 90 899 999 میتونید ویدیوهاتون رو به تلگرام و یا واتساپ گزارشگر ارسال کنید و فراموش نکنید که در انتها یا در ابتدای ویدیوتون حتما بگید برای گزارشگر من و تو میگیرید.